در سال 1343 قانون کاپیتولاسیون در مجلس تصویب شد که طبق این قانون مستشاران نظامی آمریکایی از مسئولیت سیاسی و دیپلماتیک بهره مند شدند. یعنی دادگاه‌های ایران حق بازخواستشان را نداشتند. بسم الله الرحمن الرحیم. انا لله و انا الیه راجعون. من تأثیرات قلبی خودم را نمیتوانم کار کنم. قلب من در فشار است. این چند روزی که مسائل اخیر ایران را شنیدم خوابم کم شده است. ناراحت هستم. ایران دیگر دید ندارد. دید ایران را ادا کردند. ما را فروختند. استقلال ما را فروختند. عزت ما پایکوب شد. عظمت ایران از بین رفت. عظمت ارتش ایران را پایکوب کردند. اگر چنانچه کسی سگ امریکایی را زیر بگیرد بازخواستش میکنم، لکن اگر شاه ایران یک سگ امریکایی را زیر بگیرد بازخواست میکنند و اگر چنانچه یک آشپز امریکایی شاه ایران را زیر بگیرد، مرجع ایران را زیر بگیرد، بزرگتر مقام را زیر بگیرد، هیچ کس هم به تعرض ندارد. یک شرای اسلام بدای اسلام برسید. ای مولد نجات